عملیات در واقع الان تو صفحه ادمین هستیم. چه زیبا شد. کجا رفت؟ بیایم اینجا. من الان در واقع این رو میزنم گم میکنه خودش. بذارید ببینیم. خب ارور آورد، بریم درستش کنیم. توی منومون من آدرس رو برای تنظیمات ادرس تو ادمین خب ببینید اکو نداره. ببینید اینا رو خوبا در واقع افتادیم توش. اکو رو اینجا حواسم بود ناکن میزنیم میبینید قبلش نمید. اینا ارور رو قشنگ تو پروژه به دست بیاد باید حلش کنید. خب اکوشو گذاشتم. فعلا دیگه با منو کاری نداره. من منو رو فعلا میبندم. بیام اینجا یه سکشن بذارم، یه کلاس بذارم به نام مثلا کانتینر. خب مثل کانتینر نذارم. چرا بذارم کانتینر؟ یه سکشن بذاریم اینجا به نام کلاس رو، یه سکشن کلاس کل 12 و فرممون رو اینجا بذاریم. اکشن متد پست و انک تایپ مولتیپل فرم دیتا سکشن دونه دونه کلاس فرم گروپ و در واقع لیبلمون اولیش هستش تایتل. من انگلیسی اینا رو طراحی میکنم، حالا شما میتونید در واقع فارسیش کنید. اینپوت باشه تکست، نیم باشه تایتل، کلاس فرم کنترل و پلیس اوردر مثلا پلیز اینتر مثلا تایتل وبسایت. اینو میتونی فارسیش بکنی، کاری نداره فارسی کردم براتون، من دیگه بهش کاری ندارم. میام اینجا کنترل دی رو میزنم، ایشون میشه آتر یا نویسنده وبسایت. بذارید این آترتون رو بالاخره خودتون رو بخواید نشون بدید به این شکل. و آتر رو نوشتم تکست آتر، یادم رفت دوباره آیدیش رو نذاشتم که این هم دیگه وصل بشه و این هم آیدیش رو نذاشتم. این هم به این شکل. بعدی دو تا دیسکریپشن کیورد داریم، ایشون میشه مثلا کیوردز و ایشون اینجا میشه کیوردز ایشون میشه تکست اریا و آیدیش هم میشه کیوردز، نیمش هم میشه کیوردز و دیگه کالم اینا نمیخواد چون کلاس صرفه. کلاس فرم کنترل یه ذره کوچوله. من استایل دستی هم میتونم بهش بدم، کار درست نیست. بیایم اینجا، بیایم تو ادمین یه کلاس میدم به نام کلاس تکست اریا چون تکست اریا احتمالا زیاد استفاده میکنم. برمیگردم میگم که هیتت باشه مثلا 150 پیکسل و ریسایزت هم باشه در واقع نه. خب میایم اینجا وصل هم هم دیگه درسته. بعد اینجا هم میادم این کلاس دارم به نام تکست اریا. خب این هم از این آیدیش هم دادیم، کلاسش هم دادیم. یکی پایینش میشه چی؟ دیسکریپشن و این بشه دیسکریپشن. یه دونم کریپشن داریم، این هم دیسکریپشن، این هم نیمش بشه دیسکریپشن، کیوردش هم میشه دیسکریپشن. خب ببین نگاه بندازیم چه خبره. خب همچین بزرگه چه کل 8 آفست 2 3 بهتر شد و بزنیم 150 پیکسل بهتر زنش بدیم بچه خوب نیست که میشه. و
خیلیشون واقعا اینقدر هم نمیخوام بنویسیم. خب پلیس هولدرش هم ننوشتیم. خب از تمیز بنویسیم. و یکی هم باشه در واقع مثلا please enter description و این هم بشه. خب این رو عکس بذاریم برای در واقع اونها داشته باشیم. سکشن کلاس فورم گروپ و یاری یک کوچولو کپی کنیم داشته باشیم. شون بشه ایمیج فایل و آترش هم هستش ایمیج و این اونجا که میدونید دیگه پلیس هولدر نداره. جمع جورش کنیم. این هم از چوز فایل رو یه دارم در واقع سکشن خواهد داشت که کلاس فورم گروپ و یه اینپوت تایپ سابمیت ولیوه سابمیتو و کلاس btn dash success و btn dash production. این هم از خب بیایم و فعلا همین رو قرار بدیم و حالا اگه هیتش که بیشتر شد که چون من هیت این رو محدود کردم به 100 بیو هیت درسته؟ 100 بیو اینجا خانم راه نیست مثلا بکنمش 800 در واقع اگه پایین تر اومد خانم راه انجام ها منومونم بستم. منو رو بذار من مقدار در واقع فیکس تاپ رو هم بهش بدیم. خب الان خب شما فیکس شد در واقع اینا میاد زیرش. بیایم اینجا به این پدینگ تاپ 6 رو هم بدیم به این کانتینر پدینگ کانتینر رو پدینگ تاپ نگیره پدینگ تاپ 6 پدینگ تاپ 6 رو به رو بدیم. empty تاپ 5 بدیم. تاپ دقیقا زیر الان اومد پایین تر پدینگ تاپ 6 بهش بدیم چی؟ خب خواستم یه دونه تعریف نکنم یه empty مثلا 8 بدیم برگرده میگیم مارجین تاپ مثلا 60 مثلا هشت و empty 8 رو بهش بدیم. الان اوکی میبینید در واقع وقتی هم پیشنهادش بده اوکی این که فیکسه دیگه. الان نرفت زیر این قرار چون فیکس میشه در واقع میره زیر این قرار میگیره. الان خوبه empty 8 گذاشتیم میتونه بیشتر هم بشه مثلا میشه 70 بیاد پایین تر. نه خوبه تو میتونستیم پدینگ تاپ بدیم پدینگ تاپ بدیمش و بیایم اینجا این رو اسمش رو گذاشتیم empty بذاریم
الان نیاز نیست ولی خب فقط ببینم اوکی. پدینگ 8 رو خوبه، میتونیم بیشتر هم بدیم حالا دیگه حالت عادی خوبه، بریم کارمون انجام بده. حالا زیاد چیز خفنی هم نیستش. خب توی ادمینین میتونی در واقع توی ادمین بیاید شروع کنید فولدر درست بکنید، چون ما کراد رو قراره توش پیاده بکنیم، دونه دونه مقادیر رو توش چیکار بکنید قرار بدید. خب مثلا ادیتتون و آپدیتتون و اینسرتتون رو بذارید توی مثلا مقدار. من اینجا میخوام سئو رو انجام بدم، بیام اینجا کلیک راست میکنم و مقدار اینسرت رو براش قرار میدم. میخوام کارم راحت بشه. خب بیام اینجا برمیگردم به اکشنه، برمیگردم میگم برو تو سئو و بیا برو در واقع تو اینسرت دات پی اچ پی. من میام اینجا تایتل رو میگیرم، دالر پست مقدار تایتل، دالر بعدیش اوتر دالر پست اوتر و مقدار بعدی کیبوردز دالر کیبوردز دالر پست کیبوردز و مقدار بعدی دیسکریپشن دالر پست دیسکریپشن و حتما یه مقدار به نام فایلز فایلز و که میخوایم چیز رو بنویسیم آندرلاین فایلز مقدار ایمیج. حالا بردام بگیر دونه دونه رو تایتل آتر و مقدار کیورد و مقدار دیسکریپشن و مقدار دالر فایلز. ببینیم میرسه نمیرسه. آتری کیوردز تست بعدی تست و در نهایت یه عکسی فرض کنیم این سابمیت رو میذارم، همش اومدش به اینجا رسید. نکته اینجا نباید کسی بتونه واردش بشه. باید کلا میکروبانس دو نقطه بزن برو بیرون. اول شما توی سئوی بیا برو بیرون، دو نقطه دیگه بزن برو بیرون، من این دو نقطه دیگه بزن برو بیرون، برو توی در واقع کانفیگ. خب اینجا باید چیکار بکنی؟ ادمینیستر درسته؟ یه ادمینیستر رو بزنید. خب من رفرش میکنم، خروج میکنم، ببینم آیا میتونم برم تو ادمینیستریتور. خب فرض میکنم در واقع اون بنده خدایی که هک کرده میتونه وارد بشه. ادمینیستریتور و بعد ادمینیستریتور بره توی ادمین و بعد بره توی سئو و بعد بیاد بره توی اینسرت دات پی اچ پی بزنه. در واقع اصلا نمیدونم درست نوشتم اینا، اینجا یه ادمینیستریتور اضافه میشه بزنه ادمینیستریتور ادمین لوگین نه بعد ادمین بزنه سئو و بعد بزنه اینسرت. درسته؟ خب میاد بعد بیاد کجا؟ بعد بیاد صفحه لوگین. خب یا ادمین اضافه کن. خب در واقع اجازه نداره بیاد واردش بشه. حالا اگه من این رو در واقع برمی داشتم و میزدم ادمینیستریتور، بعد از این بعد بره اینجا دقت بکنید، بعد ادمینیستریتور میاد تو ادمین و بعدش بره تو سئو، بعد بتونه راحت بیاد تو صفحه اینسرت دیگه بزنید. میبینید اومدش توی صفحه. حالا اوکی ناله میتونه در واقع اطلاعات هم بفرسته، ولی اینجا که این رو میذاری در واقع بهش اجازه نمیده. الان بزنیم میندازدش، حالا میندازش توی صفحه‌ای که حالا آدرسش درست نیست، انداخته تو ادمینیستریتور ادمین اصلا مقداری ما نداریم. خب اومده انداختهش توی این مسیر. خب که میتونید در واقع شما اینجا خودتون آدرس رو هم بهش بدید. حالا در واقع من توی این قسمت گفتم دو نقطه بزن بیا برو توی لوگین. خب بذار ما بهش آدرس بدیم. من اینجا یه URL بهش میدم.
خب و میایم توی اینزرت. من میدونم توی اینزرت هم باید در واقع از اینجا اول خارج شم، بعدا از ادمین خارج شم که بتونم برسم به لوگین. پس میتونم اینجا برگردم بهش بگم که دو نقطه اول بعد یعنی در واقع اول از سئو خارج شو، بعد از ادمین، بعد از ادمین که خارج شدی یا برو تو کجا، برو توی در واقع لوگین دات پی اچ پی. خب الان در واقع باید الان اگه من آدرس رو بزنم، این همه اینا واسه امنیتیه دیگه. حالا امنیت خیلی بیشتر از این هست ولی خب داریم در واقع تستش میکنیم. سئو و user.php. الان یه رفرش من بکنم این رو قبلش من رفرش میکنم. در واقع اینجا URL رو بهش پاس میده و سوتی بنده اینی که هنوز URL رو اینجا نذاشتم، حواستون باشه. در واقع داره URL رو بهش پاس میده. این اشکال اینا قشنگ همش تجربه است برای کار. خب یعنی اینجا ادمین سئو و اینجا میشه چی؟ insert.php. الان ببینید اومدش انداختش اینجا. خب داریم هی بهتر و بهترش میکنیم دیگه. من دارم اشتباهام رو بهترش میکنم. خب یه چیزی تو صفحه ادمین 100% من اینجا مقداردهی نکردم دیگه، میدونید دیگه ادمینیم، یعنی در واقع تو این صفحه اینجا دو نقطه بزنم از ادمین میام بیرون و برو بندازش تو کجا؟ لوگین دات. داریم درستش میکنیم لوگین دات پی اچ پی. خب اینم بهتر شد. حالا هی بهترش میکنیم دیگه، میام ایراداتمون رو بهتر در واقع درستش میکنم. خب پس حواستون باشه برای تمام صفحاتی که درست میکنید ایشون باید وجود داشته باشه تا کسی نتونه حمله بکنه. این از این و 1 2 3 6 4 5 6 میزنیم، وارد میشیم، رسیدم به صفحه در واقع تنظیم. میتونست خیلی خوشگل درش بکنم، من کاری ندارم. بریم تو فیلم بعدی این رو اینسرت بکنیم دیگه، از دیتابیس استفاده بکنیم و اینسرتش بکنیم.